بسم الله الرحمن الرحیم. فرارسیدن ماه محرم و سال روز شهادت سرور شهیدان حضرت ابا عبدالله الحسین علیه السلام رو خدمت بینندگان عزیز و ارجمند و شنوندگان گرامی تسلیت عرض میکنم. از واقعه بی‌نظیر کربلا که نمونه اعلای ایثار و فداکاری و همراهی و همدلی و همزبانی زنان و کودکان و مردان شجاع با وفا و با صفا از یاران ابا عبدالله الحسین علیه السلام است، خوشبختانه از زمانهای بسیار بسیار نزدیک روایات معتبر و مستندات قابل اعتنایی در دست است که میتواند ابعاد این واقعه را از زوایای مختلف نشان دهد. شاید نخستین راویانی که از واقعه کربلا برای ما گزارش‌هایی را در تاریخ به یادگار نهاده‌اند اهل بیت امام علیه السلام باشد. وجود مبارک امام سجاد علیه السلام، زینب کبری سلام الله علیها و دیگر اعضا از اهل بیت امام علیه السلام گفته‌هایی را نقل کردند، دیده‌هایی را نقل کردند، مطالبی را به شعر سرودند که بعدها مورد توجه مورخان و تاریخ نگاران واقعه کربلا قرار گرفته است و مورد توجه اونها بوده و بر اساس همین گزارش ها ابعادی از این فاجعه انسانی را آشکار کردند. در تاریخ ادبیات فارسی هم البته با کمی تأخیر که علتش مشخص و آشکار است، رویکرد شاعران رو به واقعه کربلا میتوانیم جستجو کنیم. شاید از نخستین شاعران پارسیگوی بتوانیم نمونه‌هایی رو بیاوریم که توجه شاعران رو به موضوع مهم شهادت حضرت ابا عبدالله و بیان حقانیت و نشان دادن رسوایی عرشبت که معاویه و یزید ابن معاویه و خاندان ابی سفیان رو نشان میدهد. میکنم که ما از آغاز شعر فارسی، ما شعرمون به ذکر نام ابا عبدالله و ذکر واقعه کربلا متبرک بوده است و با گذر زمان این مسئله به عنوان یک مسئله اصلی و محوری البته کم و بیش در بین شاعران رواج داشته است تا دوره صفویه. در دوره صفویه خب به دلایلی که مهمترینش رسمیت پیدا کردن مذهب تشیع است و حمایت پادشاهان صفویه از شعرهای آیینی و اندیشه های شیعی است، خب طبیعی است که قدرت و قوتی در دوره صفویه اتفاق افتاد و شعر آیینی عموماً و شعری که درباره حضرت ابا عبدالله و شهادت ناجوانمردانه اون حضرت به دست سپاه ظلم و ستم صورت گرفته است، خب البته مسئله است که بسیار بسیار حائز اهمیت و مورد توجه شاعران روزگار صفویه قرار گرفته است و بدون تردید شاهکار مرثیه سرایی در روزگار صفویه و با حضور محتشم کاشانی شکل گرفته است و در این هیچ تردیدی محققان و پژوهشگران ندارند که صدرنشین مراثی حضرت ابا عبدالله الحسین علیه السلام ترکیب بند مشهور و جاودانه و نورانی
محتشم کاشانی است. خب از میان مراسی متعدد و ترکیب‌بندهای متنوع وصال، این ترکیب‌بند به عنوان نمونه تقدیم حضورتون بشه با این مطلع که این جامه سیاه فلک در عذاب یکیست، وین جیب چاک گشته صبح از برای کیست، این جوی خون که از مژه خلق جاری است، تا در مصیبت که و در ماجرای کیست، این آه شعله ور که ز دلها رود به چرخ، ز اندوه دلگداز و غم جانگزای کیست. و بیت پایان این بند رو اینطور می‌بندد که آری خداست در دل و صاحب عزا، خداست زان هر دلی به تعزیه شاه کربلاست، که خب کاملا مشخص است که تحت تأثیر محتشم کاشانی است. و یا مثلا داوری باز مرثیه‌ای دارد با مطلع پیغمبر خدای که بود رهنمای خلق، بس رنج ها که برد ز خلق از برای خلق، با آن که او ز خلق به غیر بدی ندید، جز نیکویی نخواست به خلق از خدای خلق. و بعد بند رو با این بیت تمام میکند: ظلمی که بر رسول خدا رفت و اطرتش، هم خود مگر خدای ببخشد به امتش. سروش اصفهانی باز به تقلید از محتشم کاشانی ترکیب بندی سروده است با این مطلع: ای دیده خون ببار که ماه محرم است، نزد خدا دیده گریان مکرم است، بی دیده پرآب و نفس‌های آتشین، گر لاف مهر شاه زنی نامسلم است. و بعد بیت پایانیش رو اینطور سروده است که پیش از شهادت شه لب تشنگان، رسل بگریستند بر وی و مظلومیش به کل. وقار شیرازی هم مرثیه‌ای سروده است باز به تقلید از محتشم کاشانی: ای دل بنال زار که هنگام ماتم است، وز دیده اشک وار که ماه محرم است. هر جا که بنگری همه اوضاع انده است، هر سو که بنگری همه اسباب ماتم است. و بعد بیت پایانی بندش این است که سالار نشأتین و ضیابخش نیرین، سبط رسول و مظهر اسرار حق حسین. محمود خان ملک الشعرا هم به تقلید از محتشم کاشانی سروده است: باز از افق هلال محرم شد آشکار، وز غم نشست بر دل پیر و جوان غبار، باز آتشی ز روی زمین گشت شعله ور، کافتاد از آن به خرمن هفت آسمان شرار. و بعد بند خودش رو با این بیت به پایان میبرد که پیرایه بخش چهره صبر و رضا، حسین سرمایه شفاعت روز جزا حسین. همه اینا بلکه که فرصت محدوده و من نمیتونم نمونه‌های دیگری برای شما عرض بکنم، اما میخوام این نکته رو بگم که همه اینها که افتخار مرثیه سرایی حضرت ابا عبدالله رو در دوره قاجار پیدا کرده اند و اینهایی که عرض کردم سرآمدان شاعران دوره قاجار تلقی میشوند،
همه خودشون رو به نوعی با نگاهی و نیم نگاهی به محتشم کاشانی توانستند به شعر آیینی فاخر نزدیک کنن و عرض کردم همشون توفیقاتی هم به دست آوردن و همشون قابل احترام و قابل تحسین و تکریمن و به روح همه مداحان و مرثیه سرایان ائمه معصومین و حضرات معصومین. خب از میان مراسم متعدد و ترکیب‌بندهای متنوع وصال این ترکیب‌بند به عنوان نمونه تقدیم حضورتون بشه با این مطلع که این جامه سیاه فلک در عزای کیست، وین جیب چاک گشته صبح از برای کیست، این جوی خون که از مژه خلق جاری است، تا در مصیبت که و در ماجرای کیست، این آه شعله ور که ز دلها رود به چرخ، ز اندوه دلگداز و غم جانگزای کیست. و بیت پایان این بند رو اینطور میبندد که آری خداست در دل و صاحب عزا، خداست زان هر دلی به تعزیه شاه کربلاست، که خب کاملا مشخص است که تحت تأثیر محتشم کاشانی است. و یا مثلا داوری باز مرثیه‌ای دارد با مطلع پیغمبر خدای که بود رهنمای خلق، بس رنج ها که برد ز خلق از برای خلق، با آن که او ز خلق به غیر بدی ندید، جز نیکویی نخواست به خلق از خدای خلق. و بعد بند رو با این بیت تمام میکند: ظلمی که بر رسول خدا رفت و اطرتش، هم خود مگر خدای ببخشد به امتش. سروش اصفهانی باز به تقلید از محتشم کاشانی ترکیب بندی سروده است با این مطلع: ای دیده خون ببار که ماه محرم است، نزد خدا دیده گریان مکرم است، بی دیده پرآب و نفس‌های آتشین، گر لاف مهر شاه زنی نامسلم است. و بعد بیت پایانیش رو اینطور سروده است که پیش از شهادت شه لب تشنگان، رسل بگریستند بر وی و مظلومیش به کل. و غار شیرازی هم مرثیه‌ای سروده است باز به تقلید از محتشم کاشانی: ای دل بنال زار که هنگام ماتم است، وز دیده اشکبار که ماه محرم است. هر جا که بنگری همه اوضاع انده است، هر سو که بنگری همه اسباب ماتم است. و بعد بیت پایانی بندش این است که سالار نشأتین و ضیابخش نیرین، سبط رسول و مظهر اسرار حق حسین. محمود خان ملک الشعرا هم به تقلید از محتشم کاشانی سروده است: باز از افق هلال محرم شد آشکار، وز غم نشست بر دل پیر و جوان غبار، باز آتشی ز روی زمین گشت شعله ور، کافتاد از آن به خرمن هفت آسمان شرار. و بعد بند خودش رو با این بیت به پایان میبرد که پیرایه بخش چهره صبر و رضا،
حسین، سرمایه شفاعت روز جزا حسین. همه اینها بلاغه که فرصت محدوده و من نمیتونم نمونه های دیگری برای شما عرض بکنم، اما میخوام این نکته رو بگم که همه اینها که افتخار مرثیه سرایی حضرت ابا عبدالله رو در دوره قاجار پیدا کرده اند و اینهایی که عرض کردم سرآمدان شاعران دوره قاجار تلقی میشوند، همه خودشون رو به نوعی با نگاهی و نیم نگاهی به محتشم کاشانی توانستند به شعر آیینی فاخر نزدیک کنند و عرض کردم همشون توفیقاتی هم به دست آوردن و همشون قابل احترام و قابل تحسین و تکریمن و به روح همه مداحان و مرثیه سرایان ائمه معصومین و حضرات معصومین سلام الله علیهم اجمعین درود میفرستیم و برای همه شاعران مرثیه سرای حضرت ابا عبدالله الحسین آرزوی آمرزش و مغفرت و رحمت داریم. و این نکته رو عرض بکنم که از بین این شاعرانی که در دوره قاجار عرض کردم، قصدم این بود که به یک شاعر بسیار بسیار توانمندی که اشاره کردم، یعنی به سال شیرازی اشاره کنم و نمونه های متعددی از این شاعر پرآوازه روزگار قاجار براتون نمونه بیارم که متاسفانه فرصت بیان این مطالب نیست. برای همه عزیزان و برای کسانی که این اسباب رو فراهم کردن که ما بتوانیم دقایقی در خدمت عزیزان و دوستانمون در سراسر کشور عزیزمون ایران و در کشورهای دیگر، هند و سرزمین‌های دیگر عرض ارادتی کنیم خدمت حضرت ابا عبدالله الحسین. سپاسگزارم و توفیقات همگان را از خداوند بزرگ خواهانم. و السلام علیکم و رحمت الله.